10 تا علامت که 1 ماه قبل از وقوع سکته قلبی بدنتون به شما هشدار میده. دوستان عزیزم سلام، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و در این ویدیو قصد دارم درباره 10 تا علامت هشدار بروز سکته قلبی که بدن 1 ماه قبل از وقوع اون به ما هشدار میده رو خدمتتون عرض بکنم و در پایان ویدیو هم روش‌های جلوگیری از سکته قلبی، روش‌های فوری درمان آن و همچنین 5 تا خوراکی که به جلوگیری از بروز سکته قلبی به شما کمک میکنه رو معرفی خواهم کرد. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. از هشدار شماره 10 شروع میکنم. دردی که تا بازوها انتشار پیدا میکنه. درد پیشرونده از شونه ها شروع میشه و به سمت بازوها و گاهی هم تا سرانگشتان شما ادامه پیدا میکنه. جزء علائم کلاسیک سکته‌های قلبیه که در آقایون فقط در سمت چپ و در خانم ها در هر دو سمت راست و چپ بدن منتشر میشه. اگر در بازوتون احساس درد دارید، به ویژه در سمت چپ، بهتر هست بیشتر مواظب باشید. اغلب مواقع این درد با دردهای معمول عضلانی و درد معده اشتباه گرفته میشه. وقتی قلبی آسیب دیده باشه و سکته قلبی نزدیک باشه، ارسال سیگنال درد به نخاع و عصبهای اطراف اون شروع میشه. این یک درد مداوم نیست، بلکه یه جوری میاد و میره. پس گوش به زنگ باشید. اگر درد به خاطر کارهای فیزیکی روزمره شروع شده باشه، پس از استراحت قطعاً از بین میره. هشدار شماره 9. سرفه‌ای که متوقف نمیشه. سرفه‌های ممتدی که به خاطر یک بیماری خاصی نباشن میتونه نشانه سکته قلبی یا نارسایی قلبی در شما باشه. اگر سرفه‌های ادامه دارتون همراه با خلط سفید یا صورتی رنگ باشه، ممکن است نشونه عارضه قلبی باشه. وقتی قلب نمیتونه پاسخگوی نیازهای بدن باشه، خون به درون ریه‌ها نشو پیدا می‌کنه. برای معلوم کردن علت سرفه‌هاتون حتما با پزشک مشورت بکنید. هشدار شماره 8. تورم در ناحیه ساق پا، کف پا و مچ پا هست. نشونه از اختلال و نارسایی قلب در پمپ کردن خون هست. زمانی که قلب قادر نیست خون رو به اندازه کافی پمپاژ بکنه، خون در رگ‌های پا جمع میشه و تورم ایجاد میکنه. عارضه قلبی همچنین کار بیرون راندن آب و سدیم اضافی رو برای کلیه‌ها دشوار میکنه که این هم منجر به پف کردن و ادم یا همون تورم بدن میشه. هشدار شماره 7. حالت تهوع و دلدردهای بی‌دلیل هست. اگرچه این علامت در خانم‌ها بیشتر از آقایون رخ میده و رواج داره، مشکلات شکمی مثل تهوع یا استفراغ میتونه نشونه از وقوع سکته قلبی باشه. رسوب چربی اطراف قلب میزان جریان خون به سمت قلب و در نتیجه کل بدن رو محدود میکنه که این میتونه منجر به حالت تهوع، بدهضمی و یا استفراغ بشه. البته اغلب موارد درد شکم و حالت تهوع با سکته قلبی ارتباطی نداره و در صورت نگران کننده هستش که ناگهانی و بدون دلیل رخ بده. که در صورت خیلی دقت بکنید. همچنین زمانی که معده خون کافی دریافت نکنه، ممکن است دچار مشکلات گوارشی و در نتیجه بی‌اشتهایی بشید. هشدار شماره 6. احساس سرگیجه یا سبکی سر هست. موارد زیادی وجود داره که میتونه باعث بشه تعادل خودتون رو از دست بدید یا به صورت لحظه‌ای احساس قش رو ضعف بکنید. مثلا ممکن است آب یا غذای کافی به بدنتون نرسونده باشید یا شاید خیلی سریع از جاتون بلند شده باشید که افت فشار وضعیتی داده باشید. اما اینکه تعادلتون رو ناگهانی از دست دادید و احساس ناراحتی در قفسه سینه شدید، تنگی نفس دارید، بدون معطلی با اورژانس تماس بگیرید. سرگیجه و سبکی سر میتونه ناشی از افت فشار خون باشه، چون قلب نمیتونه اونطور که باید خون رو پمپاژ بکنه و به اندامها برسونه. هشدار شماره 5. زود خسته و بی‌رمق میشید. اگر ناگهان دچار خستگی مفرط میشید یا پس از فعالیت‌هایی که قبلا بدون مشکل اون رو انجام میدادید، مثل بالا رفتن از پله‌ها یا مثلا بردن وسایل و خریدها از ماشین تا خونه، از نفس میافتید، بدون اتلاف وقت لطفاً با پزشکتون تماس بگیرید و مشکلتون رو مطرح بکنید. وقتی شریان‌های قلبتون باریک‌تر میشن، میزان جریان خون ورودی به قلبتون کاهش پیدا میکنه و این میتونه باعث احساس ضعف و کم انرژی بودن در شما بشه. خستگی بسیار زیاد یا ضعف بدنی بی‌دلیل که گاهی وقتها به صورت چند روزه و تکراری رخ میده،
میتونه نشونه ای از وقوع حمله قلبی به خصوص در خانم‌ها باشه. پس این مورد رو هم خیلی جدی بگیرید. هشدار شماره 4 تغییر رنگ پوست هست. اگه متوجه تغییر رنگ پوستتون به رنگ زرد یا خاکستری مخصوصا در اطراف چشماتون شدید، این نشونه میتونه هشداری باشه برای وقوع سکته قلبی. رنگ طبیعی پوست به واسطه رگ‌های خونی موجود در پوستتون تعیین میشه. کاهش جریان خون از یک قلب بیمار به اندام‌ها باعث میشه پوست رنگ طبیعی خودش رو از دست بده. هشدار شماره 3 عرق سرد داشتن. در مطالعه‌ای که توسط دانشگاه شیکاگو انجام شده در ژاپن، مشخص شده که تعریق شدید اولین نشانه بروز سکته قلبی هستش. وقتی سکته قلبی در حال شکلگیری هست، بدن انبوهی از کاتکولامین‌ها و هورمون‌های شبیه دوپامین ترشح میکنه. این امر به ایجاد عرق سرد در بدن و احساس خیس شدن منجر میشه. هشدار شماره 2 گلودرد یا فک درد. گلودرد یا درد فک به تنهایی جزء علائم سکته قلبی نیست. این دوتا علامت با احتمال بالاتری به دلیل مشکلات عضلانی، سرماخوردگی و یا مشکلاتی در سینوس‌ها رخ میده. اما دقت بکنید اگر درد یا فشاری در مرکز قفسه سینه‌تون احساس میکنید که به سمت گلو و یا فکتون انتشار پیدا میکنه، این ممکن است علامت سکته قلبی باشه. سکته قلبی میتونه به خاطر لخته شدن خون در مسیر جریان خون هم اتفاق بیفته. این انسداد غالباً به درد گردن یا فک تعبیر میشه. و اما هشدار شماره 1 تنگی نفس. یکی از شرایطی که ریه شما به اندازه نیاز اکسیژن جذب نمیکنه این هست که قلبتون به اندازه کافی خون دریافت نمیکنه. این دوتا عامل همراه هم هستن، یعنی با هم دیگه کار میکنن. اگه یکی درست کار نکنه اندام دیگه هم دچار مشکل خواهد شد. کمبود اکسیژن در خون باعث میشه احساس بکنید در جای مرتفعی قرار دارید و اکسیژن به شما نمیرسه، مثل موقعی که بالای کوه رفتید. در یک مطالعه 40% از حملات قلبی گزارش شده توسط سوپروایزرین بیمارستانی به تنگی نفس 1 ماه قبل از سکته قلبی اشاره دارند. دوست عزیزم، اگه تا اینجای ویدیو برات مطلب مفید آموزنده‌ای داشته لطفاً لایک و سابسکرایب کن و توی کامنت ها برام بنویس که از این 10 تا مورد کدومشون برات آشنا بود و کدومشون رو تازه باهاش داری آشنا میشی، تا برسیم به اینکه در مواقع بروز سکته قلبی چه کارهایی رو باید انجام بدیم. همونطور که در ابتدای ویدیو عرض کردم، خیلی از مردم زمانی که با سکته قلبی مواجه میشن تنها حدود 10 ثانیه پیش از دست دادن هوشیاریشون وقت دارن. در حال این قربانیان میتونن با سرفه‌های مکرر و شدید به خودشون کمک بکنند. این به این طور که پیش از هر سرفه با یک نفس عمیق بکشید و سرفه باید عمیق و کشدار باشه و خلط سینه رو از عمق سینه ایجاد بکنه. زمان تکرار یک نفس و یک سرفه هم باید حدود هر 2 ثانیه یک بار بدون توقف تکرار بشه تا کمک برسه و یا ضربان قلب شما دوباره به حالت عادی برگرده. از قدیم گفتن که پیشگیری بهتر از درمان هست و برای کاهش ایست قلبی هم راهکارهای خیلی ساده‌ای وجود داره که باید بهشون دقت بکنید. اگه سیگار میکشید باید اون رو ترک بکنید. همچنین سمهای سفید مثل نمک و شکر و قند رو از رژیم غذایی و زندگیتون دور بکنید و همچنین ورزش رو هم در برنامه روزانه‌تون داشته باشید، حتی اگر نیم ساعت پیاده روی هست که خیلی هم مفیده. و در آخر اینکه فست فود رو از رژیم غذاییتون لطفاً دور بکنید. بیماری‌های قلبی قاتل شماره 1 زنان و مردان در بسیاری از کشورها هستند، به خصوص در افرادی که یک رژیم غذایی پر از روغن و شکر دارند. به خاطر همین تو این قسمت ویدیو قبل از اینکه ویدیو رو به پایان برسونم خیلی سریع 5 تا خوراکی برای پاکسازی رگ‌ها و پیشگیری از حمله قلبی بهتون معرفی میکنم. خوراکی شماره 1 زردچوبه هست. بهترین فایده زردچوبه برای قلب اینه که مانع از تجمع پلاکت در عروق و در نتیجه از توسعه بیماری‌های قلبی و عروق جلوگیری میکنه. یک راه معمول برای مصرف زردچوبه ترکیبش با آب ریشه‌های تازه مثل هویج و سبزیجات برگ سبز و مصرف روزانه اون هست. خوراکی شماره 2 ماهی ساردین هست. کلا ماهی‌هایی که سرشار از امگا 3 و ویتامین دی هستند مثل ماهی‌های ساردین میتونن به کاهش تریگلیسیرید و کلسترول خون شما خیلی کمک بکنند. همچنین منبع عالی هستند از ویتامین B12 که با کاهش سطوح هموسیستین از سلامت قلب خیلی کمک میکنند.
خوراکی شماره 3 انواع توت‌ها هستند. یک مطالعه نشون داده خطر حمله سکته قلبی در زنانی که در هفته بیش از 3 وعده از انواع توت‌ها مصرف می‌کنند تا 32% کاهش پیدا می‌کنه. حالا یک راه خوشمزه برای سالم نگه داشتن قلبتون دارید. خوراکی شماره 4 روغن زیتون فرابکر و یا همون روغن زیتون خالص هستش که به انگلیسی بهش میگن اکسترا ورجین اولیو اویل. مصرف 2 قاشق غذاخوری روغن زیتون خالص به طور روزانه میتونه خطر حمله قلبی و سکته مغزی رو تا 30% کاهش بده. چربی های تکشبا نشده و یا روغن زیتون های طبیعی کلسترول و هم قند خون رو کاهش میدن. و خوراک شماره 5 هندوانه هست که سیستم گردش خون رو انعطاف پذیر رو سالم نگه میداره. فشار خون رو کاهش میده چون بیشتر از هر ماده غذایی دیگه‌ای سیترولین داره که به بدن کمک میکنه مواد زائد رو از بین ببره و به این ترتیب باعث کاهش فشار خون در بدن شما میشه. دوستان عزیزم، ممنون از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید. در صورت مفید بودن لطفاً کلمه مفید رو هم برام کامنت بکنید. ممنونم از نگاه زیباتون. مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.